سلام. سلام علیکم، بفرمایید. برای استخدام اومدید؟ بله، حاج آقا هم سلام رسوند. به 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 به، فدا مدا. سلام ویژه به حاج آقا برسونید، از فردا هم بیاین سر کار. بله باش، خداحافظ. سلام علیکم حاج آقا. و علیکم السلام. برای استخدام مزاحم شدم. بله، کسی سلام ملام نرسونده؟ ببخشید؟ هیچی. خب من یه چند تا سوال میکنم ببینم شما واجد شرایط استخدام هستید یا نه. بله بفرمایید، در خدمتیم. تو هواپیما نشستی، 30 تا آجر داری، 2 تاشو میندازی پایین. چند تا دیگه داری آقا جون؟ 28 تا. درست. خب چطور در 3 حرکت یه فیلو تو یخچال جا میدی؟ خب اول در یخچال رو باز میکنیم، بعد دوم فیلو میذاریم، سوم هم در یخچال رو میبندیم. احسن، درسته. حالا سلطان جنگل کیه؟ سلطان جنگل شیره. بله، شیر. بله. خب این شیر برای خودش جشن تولد گرفته، همه حیوانات رو هم دعوت کرده، یکی نرفته. کی نرفته؟ فیل نرفته دیگه، چون تو یخچاله. احسن، خوبه. بله. یه پیرزن میخواد از یک رودخونه کم عمق رد بشه، چطور از میون همه اون تمساها رد میشه؟ خیلی راحت رد میشه، چون که تمساها رفتن جشن تولد شیر. احسن. حالا پیرزنه تو رودخونه میفته میمیره، چرا مرد؟ والا نمیدونم، شاید غرق شده. نه دیگه، غلطه. اون آجر که از هواپیما انداختی پایین خورد تو سرش. خب به این ترتیب شما واجد شرایط استخدام نیستید آقا جون. بفرمایید. یکیش خورد تو سر پیرزنه، اینم دومیش بود.